نام خالق هستی، انسان در جستجوی معنا، فصل اول، پارت 9. وقتی انسان پی میبرد که سرنوشت او نیز رنج بردن است، ناچار است رنجش را به عنوان وظیفه‌ای استثنایی و یگانه بپذیرد. ناگزیر باید این حقیقت را بپذیرد که در رنج بردن نیز در جهان تک و تنهاست. هیچ کس نمیتواند او را از رنجهایش برهاند و یا به جای او رنج ببرد. تنها فرصت موجود بستگی به نحوه برخورد او با مشکلات و تحمل مشقات دارد. برای ما زندانیان این اندیشه ها جدا از واقعیت نبود و به ما کمک هم می کرد، زیرا حتی در بدترین شرایط نیز که هیچ راه گریزی به نظر نمی رسید ما را از نومیدی رهایی می بخشید. مدتها بود که ما مرحله پرسش درباره معنای زندگی را پشت سر گذاشته بودیم. پرسش ساده‌ای که به ما نشان می‌دهد زندگی یعنی دست یافتن به هدفی از راه خلاقیت فعال، چیز ارزنده برای ما. معنای زندگی در برگیرنده دوره‌ای وسیع از زندگی و مرگ، رنج کشیدن و مردن بود. وقتی به معنی رنج پی بردیم، از کاهش دادن یا سبک کردن شکنجه‌های اردوگاه، از راه نادیده انگاشتن آنها یا تصورات واهی و خوشبینی ساختگی سرباز می‌زدیم. در واقع رنج کشیدن برای ما وظیفه‌ای شده بود که نمی‌خواستیم به آن پشت بکنیم. ما به فرصت‌های پنهانی رنج کشیدن برای کمال پی برده بودیم. فرصت‌هایی که ریلکه شاعر آلمانی را بر آن داشت چنین بنگارد: چقدر رنج و مشقت را باید پشت سر بگذاریم. ریلکه چنان از رنج کشیدن سخن می‌گوید که سایرین از کار کردن. ما رنج بسیار باید می‌بردیم. از این رو میبایست با این رنجها رویارو میشدیم و میکوشیدیم لحظات ضعف و اشک‌های پنهانی را به حداقل برسانیم. اما نیازی نبود از اشک‌های خود شرمنده باشیم، چه این اشک‌ها خود شاهدی بر آن است که انسان دلاورانه و برافراشته قامت رنجها را تحمل می‌کند. اما تنها شمار کمی به این مسئله پی برده بودند. برخی از زندانیان با شرمندگی اعتراف می‌کردند که گریه کرده‌اند، مانند رفیقی که از او پرسیدم آماس پایش را چگونه درمان کرده. پاسخ داد با گریه از تنم بیرون راندم. رواندرمانی یا بهداشت رواندرمانی آغاز شد که توانستیم در اردوگاه افراد را به طور انفرادی یا جمعی درمان کنیم. تلاش‌هایی که از نظر رواندرمانگری فردی انجام می‌شد اغلب نوعی نجات زندگی و معمولاً برای جلوگیری از عمل خودکشی بود. مقررات سخت اردوگاه هر گونه تلاشی را برای نجات مردی که قصد خودکشی داشت منع می‌کرد. به طور مثال قطع طنابی که زندانی سعی می‌کرد خود را با آن به دار آویزد ممنوع بود. پس جلوگیری از وقوع چنین رویدادهایی اهمیت داشت. میخوام منو لایک کنی که به هم خیلی انرژی بدی، چون که این روزها ما ایرانی‌ها واقعا انرژی خیلی پایینی داریم و حتی ایرانیانی که در خارج از کشور زندگی میکنن شرایط سختری رو به تبع اونایی که توی ایران عزیزمون هستن میگذرونن. اگه این کانال رو با دوستانت تا الان به اشتراک نذاشتی، با اونها هم به اشتراک بذار تا به رشد فردی و جمعی یک جامعه بتونی کمک کنی. من 2 مورد را به یاد دارم که امکان داشت به خودکشی بیانجامند و شباهت زیادی هم به یکدیگر داشت. هر دو زندانی از قصد خودکشی صحبت کرده بودند و هر دو علت خودکشی را همان جمله معمول که دیگر انتظاری از زندگی ندارند را می گفتند.
در هر دو مورد باید به آنها تفهیم می کردم که هنوز هم زندگی از آنان انتظار داشت. چیزی در آینده در انتظار آنان بود. در واقع ما پی بردیم که یکی از آن دو فرزندی داشت که در کشور خارجی در انتظار او بود. فرزندی که او به حد پرستش دوست می داشت. برای دیگری هم چیزی مطرح بود، نه شخص. دوم، مرد دانشمندی بود که یک سری کتاب نوشته بود و باید آنان را به پایان می برد. هیچ کس دیگری نمی توانست جای این دانشمند را پر کند، چنانچه هیچ کس نمی توانست جای آن پدر را برای فرزندش پر کند. این یکتایی و وحدت که هر فرد را از دیگری ممتاز می سازد و به هستی او معنا می بخشد، در کارهای خلاق نیز مانند عشق بشری تأثیر می گذارد. وقتی به ناممکن بودن جابجایی فردی با دیگری پی می بردیم، آنگاه با مسئولیت فرد نیز در برابر هستی خیش ادامه آن با همه عظمتش آشنا می شدیم. مردی که به مسئولیت خیش در برابر یک انسان که مشتاقانه در انتظار اوست یا در برابر یک کار ناتمام آگاه است، هرگز نخواهد توانست دست به خودکشی بزند. او همچنین چرای هستیش را می‌داند و توان آن را نیز خواهد داشت که با هر چگونه‌ای در افتد. طبیعی است که در اردوگاه فرصت چندانی برای درمان دسته جمعی وجود نداشت. گاهی یک الگوی راستین به مراتب مؤثرتر از کلام بود. زندانیان ارشد که با مقامات زندان همدل نبود، با رفتار عادلانه و تشویش‌آمیز خود از هزاران فرصت استفاده کرده و تأثیر اخلاقی شگفتی بر کسانی می‌گذاشت که زیر نظر او بودند. چه تأثیر فوری، همواره مؤثرتر از واژه است. اما گاهی صحبت نیز بی تأثیر نبود و این زمانی بود که به علت پاره‌ای از شرایط بیرونی پذیرش ذهنی تشدید می‌شد. یکی از موارد را به یاد دارم. وضعی پیش آمد که باید روی زندانیان یک کلبه کار می‌کردیم که پذیرش ذهنی این زندانیان به علت موقعیت بیرونی ویژه‌ای تشدید شده بود. روز بدی بود. به هنگام مراسم رژه اعلام کردند بسیاری از کارها را از آن پس خرابکاری به حساب آورده و شخص مجرم بلا فاصله به دار آویخته خواهد شد. از جمله این جرم‌ها بریدن نواری از پتوهای کهنه برای مچبند و دزدی‌های جزئی بود. چند روز پیش هم یک زندانی گرسنه وارد سیب زمینی انبار شده و مقداری دزدیده بود. دزدی برملا شد و بعضی از زندانیان دزد را شناسایی کردند. وقتی خبر به گوش مقامات اردوگاه رسید، دستور دادند که یا دزد را تحویل دهیم یا همه اردوگاه تمام روز را بی غذا خواهند ماند. طبیعی است که 2500 نفر تصمیم گرفتند روزه بگیرند. شامگاه آن روز روزه‌داری، همه در کلبه‌های خود مکمون دراز کشیده بودیم. کسی حرف نمی‌زد و هر واژه‌ای چون پتکی بر سرمان زده می‌شد. بدتر از همه این که برق هم خاموش شد. دیگر جان همه به لب رسیده بود. اما نگهبان ارشد ما مرد عاقلی بود. شروع کرد به صحبت کردن درباره همه چیزهایی که در آن لحظه از ذهن ما می‌گذشت. از رفقایی حرف زد که در چند روز گذشته چه در اثر بیماری و چه خودکشی درگذشته بودند، اما ضمناً یادآور شد که می‌داند علت مرگ واقعی آنان این بود که دست از امید شسته بودند. او معتقد بود که باید راهی وجود داشته باشد که بتوان جلوی امکان وقوع چنین حوادثی را گرفت و نگذاشت قربانیان آینده به این مرحله ذهنی برسند و از من خواست راهگشای زندانیان باشم. خدا می‌داند که من اصلاً حوصله نداشتم توضیحات روانشناختی بدهم و یا موعظه کنم و به رفقایم نوعی دستورات مراقبتی بدهم. سرد و گرسنه بودم.
تندخو خسته شده بودم، اما باید تلاش می کردم و از این فرصت استثنایی سود می جستم. حالا تشویق بیش از هر چیزی به کار می آمد و نیاز به آن احساس می شد. با این اندیشه صحبت را که جنبه تسکینی داشت آغاز کردم. گفتم که حتی در اروپا و در ششمین زمستان جنگ جهانی دوم وضع ما چندان هم وحشتناک نبوده، نه آنگونه که ما فکر می کردیم باید باشد. گفتم که هر یک از ما باید از خود پرسید تا کنون چه چیزهایی را از دست داده است که غیر قابل بازگشت است. فکر کردم برای بیشتر زندانیان میزان آنچه از دست دادند واقعا ناچیز بوده است. هر کسی که هنوز زنده بود دلیلی برای امیدوار بودن داشت. سلامت خانواده، خوشبختی، توانایی‌های حرفه‌ای، ثروت، موقعیت اجتماعی را میشد بار دیگر به دست آورد. از آن گذشته استخوان‌های ما هنوز سالم بود. همه آنچه بر ما رفته بود می توانست در آینده برایمان سودمند باشد. آن وقت عبارت نیچه را بازگو کردم که آنچه موجب مرگ من نشود مرا نیرومندتر می سازد. سپس راجع به آینده داد سخن دادم. گفتم در نظر هر شخص بی‌طرفی آینده بسیار تاریک به نظر می رسد. بر این عقیده بودم که هر یک از ما می توانست حدس بزند شانس زنده ماندنش چقدر کم بود. به آنان گفتم با اینکه هنوز بیماری تیفوس در اردوگاه همه گیر نشده، ولی شانس زنده ماندنش چقدر کم بود. به آنان گفتم با اینکه هنوز بیماری تیفوس در اردوگاه همه گیر نشده، ولی شانس زنده ماندن خود من 5% است. با این حال هیچ خیال آن را ندارم که خود را به نومیدی بسپارم، زیرا هیچ کس نمی داند در آینده، حتی 1 ساعت آینده چه روی خواهد داد، مگر نه اینکه یک سیب را که به آسمان بیندازی به زمین نرسیده 1000 چرخ می‌خورد. حتی اگر انتظار رویدادهای نظامی را هم در چند روز آینده نداشته باشیم. چه کسی بهتر از ما با این همه تجارب اردوگاهی می‌داند که گاهی به طور ناگهانی چه شانس‌هایی دست کم برای فرد پیش می‌آید. به طور مثال ممکن است زندانی را به طور غیر منتظره به گروه ویژه‌ای منتقل کنند که باز هم به طور استثنایی از موقعیت خوب کاری بهره مند باشد، زیرا همین چیزها بود که شانس زندانی را برآورد می‌کرد. در سخنانم با زندانیان گرسنه تنها از آینده و نقابی که بر آن کشیده شده بود حرف نزدم، بلکه از گذشته زیبایی‌ها و روشنایی‌هایش که در تاریکی زندگی کنونیمان می‌درخشید نیز سخن گفتم. برای اینکه سخنانم جنبه وعظ نداشته باشد، عبارتی را از شاعری بیان کردم: آنچه را که شما تجربه کرده اید هیچ نیرویی در دنیا نمی‌تواند از شما باز ستاند. نه تنها تجربه های ما، بلکه با همه آنچه انجام داده ایم، همه اندیشه های بزرگی که در سر داشته ایم و از همه آنچه که رنج برده ایم چیزی را از دست نداده ایم. گرچه همه اینها گذشته است، ولی ما اینها را هستی بخشیده ایم، زیرا بودن نوعی هستی است، شاید هم مطمئن ترین شکل آن است. سپس در مورد فرصت‌های بسیاری که به زندگی معنا می‌بخشد سخن گفتم. من به رفقایم که بی حرکت دراز کشیده بودند و گهگاه آهی می‌کشیدند گفتم که زندگی بشر در هر شرایطی هرگز نمی‌تواند بی معنا باشد و این معنای بی پایان زندگی رنج و میرندگی، محرومیت و مرگ را نیز در بر دارد. از این انسان‌های سرگشته که در تاریکی کلبه به دقت به سخنان من گوش می‌دادند خواستم که به بحرانی بودن وضع خود پی ببرند. آنان نه تنها نباید دست از امید بشویند، بلکه باید ایمان داشته باشند که پا در هوای مبارزه ما از عظمت و معنایش نخواهد کاست.
و باید همچنان شهامت خود را حفظ کنند. به آنان گفتم که در این ساعات دشوار و مرگبار دوستی، همسری، یک مرده و یا یک زنده یا خدا چشم به ما دوخته است و انتظار ندارد نومیدش کنیم. او امید به این بسته است که ببیند ما با سرافراشته رنج میبریم، نه با بدبختی و خفت و هنر مرد بودن را آموخته ایم. و سرانجام سخن از فداکاری به میان آورم، فداکاری که در هر موردی معنا پیدا می کرد و در طبیعت این فداکاری بود که دنیای طبیعی مادی بدان دیده تعجب می نگریست و آن را بی معنی می پنداشت، در حالی که فداکاری ما در واقعیت معنایی ژرف داشت. من بی پرده به آنان گفتم کسانی که ایمان مذهبی دارند این مسئله را به آسانی درک می کنند. داستان رفیقی را برایشان بازگو کردم که در ابتدای ورود به اردوگاه با خدای خود پیمان بسته بود که رنج و مرگ را به جان میپذیرد تا کسی که دوست می داشت دچار سرانجام وحشتناکی نشود. برای این مرد رنج و مرگ پرمعنا بود. فداکاری او معنایی بس ژرف داشت. او نمیخواست برای هیچ بمیرد، همانطور که هیچ یک از ما نمیخواهیم چنین بمیریم. منظور من از به کار گرفتن همه این واژه ها این بود که در آن زمان و در آن کلبه و در آن وضع مرگبار معنایی برای زندگی زندانیان بیابم و به دیده باز شاهد تلاش موفقیت آمیز خود بودم. زیرا وقتی برق روشن شد پیکرهای نحیف دوستانم را دیدم که افتان و خیزان و با دیدگان اشک آلود برای سپاسگزاری به سمت من می آمدند. اما باید اعتراف کنم که به ندرت پیش می آمد من نیرویی برای سهیم شدن در رنجهایشان داشته باشم و با این حساب گویا فرصتهای بیشماری را برای این کار از دست داده بودم. و اینک بپردازیم به سومین مرحله واکنش‌های روانی یک زندانی، یعنی روانشناسی زندانی پس از آزادی. اما پیش از آن که این مسئله را روشن کنم باید به پرسشی اشاره کنم که اغلب از روانشناس می شود، به ویژه که روانشناس خود زندانی بوده باشد. نظر شما در مورد رفتار روانشناسی نگهبانان اردوگاه چیست؟ چگونه ممکن است انسانی که آمیخته ای از گوشت و خون است رفتاری را که بسیاری از زندانیان بازگو می کنند با آنان اعمال کرده باشد؟ وقتی انسان این داستانهای هولناک را می شنید و وقتی باور می کرد که همه آنچه زندانیان نقل می کنند اتفاق افتاده است و افسانه نیست، انسان از خود می پرسد از نظر روانشناسی چگونه ممکن است انسانی انسان دیگر را آنچه شکنجه کند؟ برای اینکه بتوانیم بی آنکه وارد جزئیات شویم به این پرسش پاسخ دهیم باید به چند چیز اشاره کنم. نخست اینکه در میان نگهبانان عده‌ای سادیست یا آزارگر به معنای واقعی بالینی آن وجود داشت. دو دیگر، هنگامی که مقامات اردوگاه برای انجام مأموریت‌های سخت نیاز به افرادی داشتند، آنان را از میان این آزارگران برمی‌گزیدند. هنگامی که به ما اجازه داده میشد پس از 2 ساعت کار طاقت فرسا در یخبندان تلخ خودمان در کنار آتشی که با خرده چوب درست کرده بودیم گرم کنیم، از خوشحالی در پوست خود نمی گنجیدیم. اما در همین لحظات کوتاه خوشی نیز سرکارگرانی بودند که از گرفتن آن خوشی از ما بس لذت می بردند. هنگامی که نه تنها نمی‌گذاشتند کنار آتش بایستیم، بلکه آن آتش زیبا را روی برف‌ها پخش می‌کردند. برق لذت در چشمانشان می‌درخشید. هماره در میان زندانیان کسانی بودند که در شکنجه و آزارگری تخصص داشتند و SS ها وقتی از کسی خوششان نمی آمد
او را به این افراد آزارگر حواله می‌دادند. سوم اینکه اکثر نگهبانان در اثر سالهای متمادی کار در اردوگاه و ناظر بودن بر شیوه‌های بیرحمانه و وحشیانه اردوگاه در شکنجه زندانیان احساساتشان مرده بود. این مردانی که از نظر اخلاقی و روانی سنگ شده بودند، حداقل کاری که می‌کردند این بود که خود از نقش فعال در آزارگری سرباز می‌زدند، اما دیگر مانع آزار رسانی سایرین نمی‌شدند. چهارم، در میان نگهبانان هم پیدا می‌شد کسانی که دلشان به حال ما می‌سوخت. برای نمونه به ذکر فرمانده اردوگاهی که من از آنجا آزاد شدم بسنده می‌کنم. پس از آزادی ما معلوم شد که این فرمانده مبلغ زیادی از جیب خود پول خرج کرده تا از نزدیکترین بازار برای زندانیان خود دارو بخرد و این مسئله را تنها پزشک اردوگاه که خود یک زندانی بود می‌دانست و بس. اما نگهبان ارشد اردوگاه که خود از زندانیان بود سخت گیرتر از هر افسر SS رفتار می‌کرد، در حالی که فرمانده اردوگاه تا آنجا که من می‌دانم هرگز دستش را روی ما بلند نکرد. این نگهبان با کوچکترین فرصتی که می‌یافت زندانیان را به باد کتک می‌گرفت. بنابراین با دانستن اینکه این مرد یا نگهبان اردوگاه بود یا یک زندانی چیزی را حل نمی‌کرد. در میان هر گروهی مهر انسانی به چشم می‌خورد، حتی در کسانی که ما به راحتی مورد ملامت قرار می‌دهیم. مرز بین گروه‌ها دارای وجه مشترکی است که ما نباید با گفتن اینکه این مردان فرشته‌اند و آن دسته دیگر اهریمن به نتیجه برسیم. مسلماً وقتی یک نگهبان یا یک سرکارگر با وجود همه کنترل‌های اردوگاه نسبت به زندانیان رفتار مهرآمیزی داشت، در جهت مثبت و انسانی گام برمی‌داشت. اما پستی زندانی را که با رفقای زندانی خودش آنچنان رفتار ناشایستی داشت چگونه میتوان توجیه کرد؟ پرواضح است که کمبود شخصیت چنین مردانی برای زندانیان منقلب کننده بود، در حالی که از کوچکترین حرکت مهرآمیز هر یک از نگهبانان عمیقاً به هیجان می آمدند. چنانچه روزی یک سرکارگر پنهانی تکنانی به من داد که تردید ندارم از جیره صبحانه‌اش ذخیره کرده بود. در آن لحظه آنچه اشک را به دیدگانم جاری کرد تکنان نبود، بلکه چیزی از انسانیت بود که این مرد به من داد. واژه‌ها و نگاهی بود که همراه دادن نان به چهره‌ام گسترد و گوش‌هایم را نوازش داد. از همه آنچه برایتان گفتم پی میبرم که در جهان تنها دو نژاد وجود دارد، نژاد مردان کامل و ناقص. این دو نژاد در همه جا یافت می شوند، زیرا در میان همه گروه‌های اجتماع نفوذ می کند. هرگز نمی توان گفت این گروه کاملا کامل است و این گروه ناقص. به این ترتیب هیچ گروهی از نژاد خالص نیست و بنابراین گهگاه به این که افراد کامل در میان نگهبانان اردوگاه هم برمیخوریم. زندگی در اردوگاه کار اجباری زوایای روح انسان را می شکافد و ژرفای آن را نمایان می سازد. آیا شگفت انگیز است که در آن ژرفهای روح انسانی بار دیگر تنها به خصوصیاتی از انسان برخوریم که طبیعتش آمیخته ای از خوب و بد باشد، شکافی که خوب را از بد جدا می سازد. از همه انسانها می گذرد، به پایین ترین سطح می رسد و حتی در ژرفای آنچه که در اردوگاه کار اجباری بنیان گذارده است آشکار می گردد. و اکنون در آخرین فصل روانشناسی اردوگاه کار اجباری می رسیم به روانشناسی زندانی که آزاد شده است. در
توصیف تجربه های آزادی که طبیعتاً باید از تجربه های خودم باشد، به آن بخشی خواهیم پرداخت که از صبح روزی است که پرچم سفید پس از روزهای پر اضطراب بر فراز دروازه های اردوگاه به اهتزاز درآمد. در این زمان حالت سرگردانی درونی ما تبدیل به استراحت شد. اما اگر بگویم از خوشحالی دچار جنون شده بودیم، اشتباه کرده ایم. پس چه اتفاقی افتاد؟ ما زندانیان با گام‌های خسته خودمان را به سوی دروازه‌های اردوگاه می‌کشیدیم. با ترس و دلهره به اطراف می‌نگریستیم و با نیم نگاه یکدیگر را سوال پیچ می‌کردیم. بعد چند گامی به بیرون اردوگاه می‌رفتیم. این بار کسی بر سرمان فریاد نمی‌زد. هیچ نیازی نبود برای فرار از لگد یا کتک جای خالی بدهیم. نه اینجا حتی نگهبانان به ما سیگار تعارف می‌کردند. ابتدا آن را نشناختیم، زیرا با شتاب لباسهایشان را عوض کرده و لباس شخصی پوشیده بودند و به آرامی در امتداد جاده‌ای که از اردوگاه منشعب می‌شد قدم می‌زدیم. پاهایمان درد گرفت و ممکن بود هر لحظه بپیچد، اما همچنان لنگان می‌رفتیم و می‌خواستیم اطراف اردوگاه را برای نخستین بار با دیدگان مردان آزاد ببینیم. با خود تکرار می‌کردیم آزادی، اما هنوز نمی‌توانستیم باور کنیم که آزادیم. ما طی سالیان متمادی که در آرزوی آزادی بودیم، آنقدر این واژه را بر زبان رانده بودیم که دیگر معنای خود را از دست داده بود. دیگر واقعیت آزادی به ضمیر آگاهمان رخنه نمی کرد و نمی توانستیم این حقیقت را بپذیریم که اکنون آزادی از آن ماست. به چمن پر از گل رسیدیم. گلها را دیدیم و به یاد آوردیم که آنها همیشه آنجا بودند، اما ما هیچ احساسی نسبت به آنها نداشتیم. نخستین جرقه شادمانی زمانی سرشارمان کرد که خروسی را با دم رنگارنگ دیدیم، اما این جرقه همچنان چون نقطه کوری باقی ماند، زیرا ما به این دنیا تعلق نداشتیم. شامگاهان وقتی که بار دیگر همه در کلبه هایمان گرد آمدیم، یکی در گوش دیگری زمزمه کرد: بگو ببینم امروز خوشحال بودی؟ و آن مرد با شرمندگی گفت: راستش را بخواهی نه. و او نمیدانست که ما همه همین احساس را داشتیم. در واقع ما احساس خوش بودن و خوشحال شدن را از دست داده بودیم و باید به تدریج این هنر خوش بودن را دوباره می آموختیم. آنچه که از نظر روانشناسی برای زندانیان از بند رسته اتفاق می افتاد، شخصیت زدایی نام داشت. همه چیز غیر واقعی به نظر می رسید، مانند رویا. ما باور نداشتیم که آنچه می بینیم واقعی است. در سالهای گذشته چه بسا در خواب گول خورده بودیم. خواب می دیدیم که روز آزادی فرا رسیده، ما آزاد شده ایم، به کاشانه خود بازگشته ایم و به دوستانمان خوش آمد می گفتیم. همسران را در آغوش می گرفتیم و بر سر میز نشسته و از آنچه بر ما رفته بود و حتی از خوابهایی که روز آزادی دیده بودیم سخن می گفتیم. و آنگاه سوت زندانیان پایان رویای آزادی ما بود و حالا این خوابها به حقیقت پیوسته است. اما آیا می توانستیم باور کنیم؟ ادامه در قسمت بعدی. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.